باشی و خیلی سلامت. شکر چی که پای داره غیری خیریت بیر خیلی شکر بفرما کجی ما بیانه گفتی گپی بگو براره من همین پیار تو چرا میگی حق میراثا مادر من نمیده حق میراثا مادر تو پیار من نمیده ها همین گپ با مشکل با ما بگو مشکل همینه که برارم هم زمانی که مادر تو بیامد به تعمی خونی مهاجر آمده خب گفت برار جو مادر تو بردش به پیار ما گفت برار جو تو به مثل پیار منی تو برار کلون منی همین حق میراث من نمیبرم همین جان و دل ما به تو میبخشم وقتی که مادر تو به پیار ما ببخشیده همون میراث همون چوک زمینه حالی با تو چوک بچه بیمد اینجا به من میگی تو حق بله یا کبری تاره که من تو چوک بچه میگه آما میگم جلوی شو به پیش مادر تو پیش برو پیش منازه که من دیگه گوش که چی میگم مادرم هیچ وقت حق میراثا خو نمیبخشه ما تو دروغ بگو گردن ما بند میخونی ما گفته با زبون خو من این زبون عشق بین لا گفته این تو خور بالا نندو بالا ای نداری هیچ گپی نگفته ببخشید میراثای و هر رقماش میسترو مادر منه دست تو آزاد همی هر کاری میکنی از چه دیوار تو همی چه دیوار تو قبله دست تو آزاد مادر تو به زبون خود ببخشیده میراثا پیار من قبول کرده امضا کردن خلاص برو برک کن آلی ببخشیده یا نبخشیده مادر تو به زبون خود بگفته برو میراثا من مادر میته گپی نگفتن بابا هم نگو که مادر تو ببخشید چه کار کرد فلان کرد من از اینکه بخوش کنمیه خدا با هر رقم باشه پیش شما مستونو بلیا همین تو چی جوان رو کرد مادر خوب پرس بگو مادر تا خونی ماما من نگفتیم که حق دیگه حق ببخشید چه مره کرد نه نکرده که هر گپ دوارا بشه با وقتی میراسا که برسه ساز گپ بالی هم میکنه که ببخشید گپ سر بده این تا هر رقم باشه برو میراسا بکن باستیه دست تو آزاد چه دیان میگی لولاد میگی بالا میراس بایی میراسی بوده برابر کار خوری میراس کنی و تا اصامو لا حفل ولا قوة الا بالله کاکا سن کاکا کاکا بله کاکا بله السلام علیکم سلام علیکم اشتنی کاری کداری تو نقشه کداری کاکا اشتنی جانجره کجایی تو معلوم نیست فضل خدا شکر خیلی دیگه تو ندید کجا من بیامدم کاکا من دو شرف خور بکنم دو بیشرفی خور من فعلا بیشرفیم شرف ندارم من گفتم بیام من دو بیشرفی خور بکنم چی دو بیشرفی من کاکامی مدرمه خب فهمیدی؟ آه مدرمه انا چیزه مدرمه انا چیز مایه مدرمه برفتمی زمینی که انا عبابی نبوده انمی برفتم چون پیش خود مدرمه عقوقی هم نداره انا عقوقی هم نداره مثلا چیز کرده انا برفتم با برورا خود عباس من بیامدم تو بیا میدی با کجا بدی؟ ما بیامدم سلام کاکا اشتر خوبه تیاره خیر سلامت خوبه شکر زنده باشی سلامت باشی کاکا چوب تو دیگه کاکا جان گیلا با کار دارم وقت طول به سر برو من کار دارم بفهمیدین کاکا خب مادر من برفت پیش خود و گفته که اینا برارا منن همه با زمینه و برار خوبه بشیده خیلی هم کنی ما همیته که حساب کردیم 1,70,000 میته چیزی اون چه کمی گپ ما بگم خب تو سر کمی گپ ما میشه چی میگی؟ کاکا جان ما بیام آدم به خاطر یک گپ میشه خب ما سقینیم هستیم خب شما کاکا منی این مادر رو چی اختیار داره که پیش خود خواهد خود ببخشیده و بنورا خب خود من میگفتم دیگه من چی میگفتم دیگه؟ گیلا وقتی که با خدا کاکا منه که تو نگاه سیالت لکه بیاد آسان من خدا وقتی بیریشی برو وقتی صبر کنی بگو تو بگو کاکا چی حق داره؟ مادر تو چی حق داره؟ ها حق خود نباشه چه ما حق خود نمیبخشی ما هم صغیریم و چی؟ یا هم برار من خب میگو سکنیم قواله سکنیم کاکا تو قواله داره مادر تو قواله داده یا زبونی هم
نمیده چیزی گفته کاکا خدا بیامرزه به اون اینا که زنده میره خب همیته میگن گپ تا بالا شد و شوخی گفته بود که من قول ببخشید و مالم شوخی نکن مادر بابا تنگ من مزاق کنم مزاق بگوید مادر تو میراث خود با برار تو با کاکا تو با ماما تو ببخشیده خط یاد کردم خب میگم شما به مادر گپ قول ببخشیده برو خب به وکیل گذر بوده ریشسفید بوده ملا بوده کی بوده به خونه که 4 نفر خود خوبه چی قبول نیه کاکا من چه کاکا حالا اینا زورم میگم نمیدونم کاکا مادرت میگه ببخشیده و بیارمه من کاکا عمال پیش کجی بودم کجی چی میفهمه میرفتی پیش ماما خونه رولا میرفتی دعوا کردم میگم خودی از بس کردم خودی به جاکت میگم با مو خط خودم میگم برو دست تو آزاد به هر جا این نمیفهمه برو اول پیش ماما خونه نورولا با ماما کارون کنه اگه پیش نورلا بودم میته گرد بزنم اما چه کار کنم نمیده او که دن خوبسته نمیکنه نه ماما کاکا گناه زد کل گناه بزیر سر مادر من آخی عباس عباس مادر شوخی میکنه چرا این گپ شما من رو مادر به زنگ زنید خب شما با مادر به زنگ زنید یا شما ما رو بخزین بریم به خونه ما خب بگیم مادر گلک مادر عباسم چرا تو برفتی همین حق خود خو حق سقیرا خود ببخشیدی به برار یخنکندی خو گردن بابا با شمی برار از این ماما به دولولا نیه این ماما کاکا فقط میگی این خرش دار چوریده زبون بازی که زبون باز از این زبون بزی نیست پسر اینیه مو بفهمیدی کاکا با هر رقم بشه مادر حق خود ببخشم حق خود نمیبخشم ما هم سخیر من دست کنم این خاله بده من سخیریو کاکا به خاله خوشی دولولا من سخیریو خاله همین دولولا باشه من نورالله برو نورالله بیار و پیش مگیام نورالله بیار نورالله درست کن حالا گپ بزن سخی کاکا میگه که مثلا خدا نده مجاز خدا را ندنی دیونیه بس تای مردم من از این بازابه دیونیه این به سد خونیه این تو بودی شما خوب بیامده بود دیگه خوب بفهمیدی کاکا نورالله بیار من از دو حقیقت رو تاکه بله بگه نمی حق کمی برازاده و عباس بده نمی گیلک عباس سخیره مادر ببخشید و گپ شوخی بده تعمالش کاکا جان این تبله در کجا آورده؟ او خدا از اون قدیمی ها وقتی که من جوان بودم آدمی بودم تبله میزدم گیتار میزدم انا همه بومن نگاه این بچه ها با خود سرچینی میکنم آده اینا تبله خوب تبله هست کاکا آده بیا من زی کنم بیا ماما این را بکش میکنی و سر کمی آره هیچی. تبله بگذار چیه؟ شکر مباشتنه سلام علیکم شکر باشی که اینا بگذارم تو هم از بیاد گرفتی مجلس داریم تو ببره دیگره کن خدا دست سر تو میزنه بگذار دیگه به خاطر چی عباس ماری جگه خواستیم؟ هیچ به خاطر چی بابا، خاطر آوردیم؟ حق میرسم. ماما چی گفته؟ کاکا عباس بگیر. بگیر. گرد تو کلمتری گرد کاکا بگیر. کاکا چی گفته؟ میگم امی عباس و گیلک بیامده بودن به پیش مستو خب خیریت بود اینا همی دعوا میراث مادر خود دارن میراث چی؟ میراث کمی حق اینا که بگوی نمونده اینا حقی ندارن به پیش بری اشکال ندارن اصلا اینا 1 متر حق پیش به پیش آخه ندارن همی خوار تو همی خوار تو همی مادر از خوار تو نیه بسته خب قبول دارم چی گفت؟ مادر به چی گفت؟ مادر تو زمین ها خب من خط داد ماما نزنی یک چیزی مادر تو به ما بگفته که هر بعدی بچه ما نوزاد دار شد یک چیزی تو کمک بزنم چشم هر بعدی که شما نوزاد بابا کی بابا مرده خود بده ماما. بیا کنم با خود 50 سال وقت ماما جو مصادری کار نداری ماما ما حق میراث کن
که من بگم به تو نیلیلا خیر نبینی نیلیلا ماما می خیلی تو بگی خودم دادی ماما این خیلی کردی به خیلی نبینی صبر کو کاکا اگر همین مادر ازی به تو خط داده بود اینجا آخون بود ریش فیدا بود از مولا بود اینا مول از اینا همه بود گپ از اینا بود میشه از تو قبول میشه صبر کنیم شما موسیقی دینی کاکا مادر از اینا ادعای نداره نه پیش خود چی ادعای دارم مثلا شما چی کار داری؟ من آقا خانم مادر ببخشید مادر سیکو آدم هوشیاری تو نیست همه زن که پایستاد شد بچه و جلو روینه هر کاری که بکنه بچه خود جلو میکنه و بلد اینه کاکا زن نیلیلا خیر نبینی ماما من خیر نبینی خود نیلیلا وقتی که مادر من آقا خانم ببخشیدم به شوخی گپ تمام شده بود شما وقتی به مادر کاکا ما به شما بگم مادر من برای خود میبینه خط نداده درسته؟ نداده خط علی عرم خور من نزد موسر تو عرم خوری برفتن دو میکنه تو همین سرار من به تو بخشش میکنم بزن مکاری نیه خواهد به من بخشش کنم خطم ندارم سندم ندارم چله صبر کو کاکا صبر کو گپم به 4 کلمه گوش کش مگر زن خوبسته نمیکنه گپ زن سند نداره تا خط ندیشته بشی بله حالا بچه های کلون شدن لیلیلا خیر نبینی لیلیلا کاکا گوش کشید چی میگم این تبرانور یک حجاب من اینا چیزی نمیگم من تا محکمه خود اینا میرم تا مسئول عباس اشوال هستم هر که خوار رو بیام و دو کرد که به زمین بده یکی دو پیدا خوار رو ببخشید اینا چه کاری همین نمیشناسم خدا خب سیکو شما مثل بچه خود تانی میزنی بابا قبل نزن ماما خود چه حق کمال بده ما پیدا دارم خیر نبینی لیلیلا خیر نبینی لیلیلا گریه نکو بچه خوبه گردم میستم مردی گریه نکو از این میگیرم این حال بفهمینم که این حق نمیگه کی؟ همین نورالله معروم میخوره این بفهمیدم حالا کاکا بیایی شما بریم پیش وکیل صاحب به من چی میگه؟ این صدا بیمونه به تا گوش میده من به تو چیزی میگم تو نگو به میگه بیایی که بریم کاکا بریم. پیش وکیل مرد بریم. کاکا خیلی بریم پیش وکیل مرد بریم. عرض دو شرف من بگیری این بگیم برازانه بینه بی شرفیه دو شرفی بکن باشه رنگ ازی بچه ها به قبرستون شه تو سیبو که این موتر هم بزدم تکه تکه کردم کجا استاد کنی موتر خود خدا بگیر من آیه وکیل صاحب بگیر بیا ایمیت شما رو بم دیوال بزنم زنده وکیل بس صاحب سلام علیکم سلامت بشی السلام علیکم وکیل صاحب استانی دعا سر شما مال خدا یا همین گیلک و چه عباس بله بیا مادم حال دعوا حق خود دارم میراث مادر خود حال کاکا اینا ماما اینا سفت جواب داده چی میگه ماما اینا؟ ماما میگه اصلا شما حقی نداریم شما حقوقی نداریم اینا 3 سوته که دست را به در کردن نه سرسوته نکن ما وکیل صاحب سعی کنیم ما به شما بگم ما همین ماما من نیلولا این مادر ما برفته پیش خود گفته برار جو همین زمینی که ما حقمو میشه میراثا ببومه که بمرد خدا بیامر زنه این امی میگه که شما لکه ما نماییم ماما هم خود تسلیشتی خو یا اگر که دیگه ما الغار به گوش خو کرده که میگه ما زمین به تو نمیدیم ما گفتم ما با کاکا خو گفتم بریم پیش وکیل صاحب که نه اگه ما ادعا بی شریفی خور میکنم اگه نده پولا ما چیز بشه مادر شما بزینا خط دادم به کی؟ به ماما شما نیرالله نه خط نداده نه زبونکی گفته زبونکی گفته چی وقت بوده؟ چی وقتی؟ یک روز پارسالکا پارسالکا؟ ها سه کنیم ماما بله سه کنیم ماما جلو بیا گیلک تو چوب کن گیلک کنه فرانسه کنیم ما به شما چی میگم خب هر کس که یک چیزی زبونکی بخشش کنه خصوصا ملک و املاک باشه او سند نداره
زمان سند داره که شخص بیایه برای آدم خط بده بگه امی زمین آره از شما ببخشیدم وقتی که خط نده تا به شما می موتر خور به شما زبونکی بخشش کنم تا سند اسناده از این ندم به شما از شما نیه نمیشه ماما خالکم وکیل صاحب همین مادر من برارا خور خیلی مایه مادر خور خیلی مایه مار نمایه ما به چاینای ما نمایه میگه شما صغیر میرین ککک نینی میکنین زمین یعنی مادر شما رزی هسته که شما زمین ها خوربستانه نه خب که رزی نیه شاید به برار خو خطم بده او نه نداده ما خبر داریم نداده خط خب که خط نداده انان شما میتونیم ادعا کنیم سه کنیم الحمدلله شکر حال دولت ما و شما اسلامی حق به حقدار میرسه این تا حق خوری نیه که هر کس خواسته باشه هر چیز بگه از من یه بگه از اوی باشه شما بعد اقدام کنیم ما پشت شما استادیم دلجمع باشیم هر ساعتی که ما رو به کار داشتیم به ولسوالی به هر جا که به کار داشتیم به واسطه داشتیم ما تا یک قطری خونی داشته باشم در من نگفتم اول بریم پیش شما وکیل اگه صاحب بطری خون بگیم وکیل صاحب ما شاید 3 تن کرخون داشته باشیم همین 3 تن کرخون میاریم او گپ گیلا آها گپ او فرض المثل دلجمع میگم ما بفهمیدیم کاکا ما بفهمیدیم ما بفهمیدیم میبینم باز خودی و گپ تو میزنم بری بگو سکو بگو همه کاکاینا تا به قطری خون خوب پاس ما استاده تا یک گوجب زمین کاکا شما که اصلا نیم سانت خون ندارید بری بگو به پشت برارزاده خو استاده تو ریله جمع نمیدم باشیم امینا برارزاده ما هم هستم اینا مرغال من همه مردم خیلی مایه این ماما وکیل محل ما میگه تو برارزادی بلوردی آمرز پیار از اینا گل آدمی بود خوب آدمی بود برار ما خوب آدمی بود خیلی نمیدی نیلی لبا روی عقبی برو بخور هیچ گپی نه گیلدر جان ما تو هم هیچ هستیم. کاری بریم ما کاکا بریم پشت بکو باش کسی حق شما نمیتونه خورده آور بزدم خط کردن این موتره